بسم الله الرحمن الرحیم. سلام. امروز اومدیم به مرکز فناوری سامسونگ امیرکبیر و میخوایم با تیمی که برچسب هوشمند ویرا رو تولید کردن گفتگو کنیم و ببینیم برچسبشون چیکار میکنه. همراه ما باشید. آقای رضا احمدی و آقای فرباد نادری، تیم مخترع برچسب هوشمند ویرا. بچه‌ها خیلی خوش اومدین به برنامه ما. سلام آقای احمدی. مدام سلام عرض می‌کنم خدمتتون و خوشحالیم که امروز در خدمت شما قربان هستیم. شما، خیلی ممنونم. آقای نادری شما همچنین. سلام خدمت شما عرض می‌کنم و خوشحالم که در خدمتتون هستم. خیلی ممنون. خیلی بی مقدمه بریم راجع به این برچسب هوشمند ویرا توضیح بدین. اولا بگین که این اسم ویرا از کجا اومد، اینو یه توضیح بدین برامون. بله، ویرا یک واژه فارسی قدیمیه به معنای هوشمند بودن و اسمارت بودن این برچسب رو نشون میده به ما. چه جالب. ویرا پس کلمه فارسیه. بله، ظاهرش آدم فکر می‌کنه انگلیسیه و به معنای هوشمنده. آها، اسمش هم قشنگه. اسم خوبی انتخاب کردید. ریشه کردی داره. ریشه کردی. بله. رشته‌تون چیه شما؟ من کارشناسی ارشد شیمی دارویی هستم در حال حاضر. کارشناسیتون چی بود؟ کارشناسیم شیمی کاربردی. شیمی بود. شما؟ من کارشناسی مهندسی برق هستم. آها. شما الان دانشجو هستین ولی شما فارغ التحصیل شدید. دانشجوی ارشد هستم. شما دانشجو ارشدی. و حالا اینو یه نمونهشو اگه بردارید خودتونم بگیرید دستون، آره توضیح بدین که چطوریه اصلا، چطوری یعنی این برچسب ما رو مطلع میکنه که ماده غذایی چه زمانی فاسد شده. این ماده در اصل سه رنگ داره: بنفش، خاکستری و زرد، که بر اساس شرایط نگهداری و اینکه کجا نگهداری میشه، توی چه دمایی نگهداری میشه تغییر رنگ میده. که رنگ بنفش که همون ابتدا رنگ بنفش داره به معنی اینه که تازه است، بعد به رنگ خاکستری تبدیل میشه که به معنی سالم بودنه و اینکه بهتره که زودتر استفاده بشه، و رنگ زرد به معنی فساد محصوله که یعنی خودداری کنید از استفاده اون محصول. یکی از مسائلی هم که حالا اینجا اهمیت پیدا میکنه اینه که رنگ زردی که ما استفاده کردیم برای این به این منظور استفاده شده که افرادی هم که حالا کمبینا هستن، افرادی که دچار کوررنگی هستن، حالا سالمندا، کودکان، برای همه اونا قابل تشخیص باشه و با دیدن رنگ زرد متوجه شن که نباید از اون ماده غذایی استفاده کنن. خیلی جالبه. پس این موادش ترکیبش رو میتونیم بگین یا سریه که از چی ساخته شده؟ چطوری تونستین تنظیم کنید که این مثلا بعد از یه روز دو روز خاکستری شه، مثلا بعد چند روز زرد بشه؟ بله درسته. ترکیب این برچسب به نوعی یه بایوسنسور، یه حسگر زیستیه که میاد بر اساس یه سری مواد فعال زیستی فعالیت خودش رو انجام میده. بعد ما میایم از موادی که توی فساد اون ماده غذایی تاثیر دارن، به عنوان مثال توی شیر حالا لاکتوباکتریا میتونه باشه، توی سایر مواد دیگه‌ای هستن که تاثیر دارن، ما میایم نمونه برداری میکنیم از اون مواد، رفتار اونا رو داخل برچسب شبیه سازی میکنیم که این برچسب کاملا رفتارش مشابه با ماده‌ای که داخل بسته‌بندی قرار گرفته باشه و تو هر شرایطی اینا نگهداری بشن، رفتار برچسب و تغییر رنگش متناسب با اون محیط نگهداری و تغییر وضعیت سلامت اون ماده غذایی. نمونه مشابه خارجی یا داخلی داشته این برچسبی که تولید کردین؟ نمونه مشابه خارجی و داخلی نداشته. برای اولین باری که این محصول خارج از کشور هم نبوده؟ نه، صرفاً یک سری محصولاتی بودن که تو خارج که بر اساس دما و زمان بودن، یعنی هیچ شبیه سازی از محصول نبوده. این صرفاً فقط بر اساس تغییرات دما بوده که این محصول مثلا تغییر رنگ یا حالا برجستگی ایجاد می شده، و این اولین نمونه خارجی و داخلی هست که نسبت به نمونه‌های خارجی که حتی حالا این شکلی نیستن و همچین کاربردی ندارن خیلی قیمت پایین‌تری داره. نمونه‌های خارجی بین 1 تا 1.5 دلار هزینه داره، ولی خب این کمتر از 500 تک تومن هستش. یه نکته جالبی که اشاره کردین فقط زمان نیست دیگه، مثلا اگه توی محیط نامناسب نگهداری هم بشه رنگش تغییر میکنه. دما اینا خیلی مهمه، تاثیر داره. مثلا اگه توی دمای اتاق باشه زودتر به رنگ زرد و فساد میرسه، ولی تو دمای یخچال مثلا شاید چند روز، حالا 4 5 یا حتی بیشتر با توجه به دمای یخچال
و شرایط نگهداری تغییر رنگ میده. بعد خب با توجه به این فروشنده احتمالاً خیلی از دست شما شاکی بشن اگه اینا نصب شه روی مثلا محصولاتشون، چون زودتر اگه فرض کنید شیر و شیشه شیر رو بیرون گذاشته باشه مغازه‌دار تو هوای گرم، این تغییر رنگ میده، در حالی که ممکنه از تاریخ انقضاش نگذشته باشه. دقیقاً. حالا مسئله‌ای که ما باهاش مواجه هستیم اینجا اینه که خب ما تو تست‌های میدانی هم که انجام میدادیم این اتفاق میافتاد که راضی نبودن. ابتدا هم اینجوری بود که خب میگفتن که خب چرا این زودتر از اون حالتی که باید چرا ممکنه رنگ مثلا داده. زودتر از تاریخ دقیقاً. رنگش عوض شه. ولی یکم که مثلا از اون یه زمانی که بیشتر جلو میرفتیم باشون همکاری میکردیم، کم کم این باعث میشد خودشون مشکلاتی که هست رو متوجهش بشن. یعنی زمانی که برچسب زودتر تغییر رنگ میده، مغازه‌دار متوجه این قضیه میشد که یخچال اون مغازه یه مشکلی از نظر دمایی پیدا کرده که باعث میشه محصولاتش زودتر از گذشته خراب بشه. شتاب دهنده ها چون معمولا از استارتاپ هایی که در از پذیرش میکنن و حمایت میکنن یه سهامی میخوان، اینجا از شما سهامی خواستن؟ بخشی از استارتاپتون؟ تنها مرکز شتاب دهی ایران که کاملا بدون سهام فعالیت میکنه و هیچ سهامی از تیم هایی که در پذیرش میگیرن و استارتاپ هایی که داخل این مرکز میان هیچ سهامی ازشون گرفته نمیشه. همین مرکز شتاب دهی سامسونگ امیرکبیره که توی خود پارک فناوری دانشگاه امیرکبیر هم مستقره. خیلی هم خوبه. اعضای تیمتون رو راستی چند نفر هستن و اسامیشون رو لطفاً بگین. بله، ما یه تیم 5 نفره هستیم که آقای دکتر مجتبی نصیرنژاد، آقای سید محمد رضا نجیبی که مسئول تحقیق و توسعه ما هستن و خانم نگین یوسف زاده که توی بخش تولید محتوای ما دارن فعالیت میکنن و آقای نادری هم که اینجا تشریف دارن. یه بخشی رو شما فرمودین که آقای دکتر نصیرنژاد چون نتونستن تشریف بیارن امروز برای مصاحبه، برای ما یه ویدیوی آماده کردن، بریم اونو ببینیم و برگردیم ادامه گفتگو اگه موافق باشی. سلام عرض میکنم خدمت همگی. بنده نصیرنژاد هستم، عضو هیئت علمی دانشگاه صنعتی ارومیه و فارغ التحصیل رشته مهندسی پلیمر در مقطع دکترا و کارشناسی از دانشگاه امیرکبیر و دوره کارشناسی ارشد از دانشگاه تهران. در زمینه برچسب هوشمند افتخار این رو داشتم که با آقای مهندس رضا احمدی و مهندس رضا نجیبی همکاری داشته باشیم در قالب پروژه‌های دانشجویی که خوشبختانه از دانشگاه به صنعت رسید و امیدوار هستیم که ما بتونیم تمامی در واقع پروژه‌هایی که توی دانشگاه انجام میدیم یه همچین عاقبتی داشته باشن و بتونن در واقع نیازی از نیازهای صنعت کشور رو مرتفع بکنن. همچنین در مرحله فعلی ما روی برچسبایی که روی محصولات لبنی خاصه شیر هستش در حال حاضر داریم کار میکنیم و امیدوار هستیم که بتونیم در مراحل بعدی این رو روی سایر مواد غذایی اعمال بکنیم و بدین ترتیب بتونیم کمکی در راستای عرضه درست محصولات غذایی به مصرف کنندگان داشته باشیم. متشکرم. اینو تونستین شما الان به بخش تجاری سازی هم برسونین به اون مرحله یا هنوز نه؟ یعنی با شرکتی مثلا قرارداد بستین؟ هنوز وارد مرحله تجاری سازی به صورتی که ما بخوایم قراردادی ببندیم نشدیم، ولی ما یه سری خب تستای میدانی انجام دادیم با یه لبنیاتی به صورت حدوداً 1 ماه همکاری داشتیم روی محصولاتش. این برچسب‌ها رو نصب می‌کردیم برای اینکه بازخورد مردم و بازخورد خود لبنیاتی رو ببینیم مردم چه بازخوردی نسبت به برچسب ما میدن. مثلا لبنیاتی نمیرفت اون موقعی که داشت میدید زرد میشه برچسبو بکنه؟ نه، اتفاقا خیلی خوب با ما مثلا همکاری کردن. به نسبت ما مثلا با چند تا لبنیاتی صحبت میکردیم، تنها جایی که مثلا قبول کرد با ما همکاری داشته باشه بدون اینکه حالا مثلا بخواد منافعی برای خودش در نظر بگیره، صرفا به خاطر اینکه حالا ما جوان بودیم، همسن و سال خودش بودیم، کامل از ما حمایت کرد، برچسب‌ها رو توی 1 ماه مثلا روی محصولاتش نصب کرد. ازشون هم تشکر میکنیم واقعا. حالا موضوعی هم که بحث قرارداد با شرکت‌ها و کارخونه‌های لبنیاتیه، ما با 2 تا از کارخونه‌های بزرگ تولید کننده مواد لبنی کشور که حالا 2 تا از بزرگتریناش هستن
وارد مذاکره شدیم. در حال حاضر داریم یه سری تستایی رو به صورت مشترک با اونا انجام میدیم که بتونیم بحث کالیبراسیون برچسب و افزایش دقتش رو به مرحله نهایی برسونیم. بعد از اون وارد فاز حالا قرارداد بشیم برای اینکه ورود به بازار داشته باشیم. آره و این خب میگم الان این خب قیمتشو فرمودین 500 یا زیر 500 چند؟ کمتر از 500 تومن بستگی داره حالا به میزان تولید، ولی قطعا زیر 500 تومن. تو تعداد بالا کمتر هم میشه دیگه. خب این یه مزیته، چون توی استارتاپ ها، حالا ما با استارتاپ های مختلف هم گفتگو داشتیم، در کل اصلا تو کل دنیام استارتاپ هایی که خیلی سخت باشه، محصولشون گرون باشه، تولیدش سخت باشه، خب طبعا سخت‌تره دیگه کارشون، چون جامعه هدفشون، مشتریاشون کوچیک‌تره. درسته سود بیشتر دارن، مثلا روی محصول سودی میکنن که شما ممکنه روی 10 تا جنس کوچیک بکنید، ولی خب در مجموع این استارتاپ‌ها کارشون سخته، رشدشون، جلو رفتنشون، هزینه‌هاشون بالاه. این خیلی هوشمندانه بوده و چیز جالبی هست این کاری که انجام دادین، خیلی کار قشنگ و خلاقانه و در این حال ساده بودنش خیلی خوبه. توی این مسیر حالا خاطره جالبی هم دارید تو این کار؟ تقریبا 2 سال میشه دیگه الان دارید با هم کار میکنین. تو این 2 سال تو جلسات، نمیدونم اتفاقات، یه خاطره‌ای که حالا برای ما پیش اومد، روزی که ما میخواستیم تستای میدانی رو شروع کنیم، ما خب حالا تحت شرایط کرونایی هم بود، خیلی شرایط سخت بود. دقیقاً هم تو بازه کرونا بود دیگه، 98 تا 1400. حالا چند ماه قبل میشه، حدوداً همون 4 ماه 5 ماه قبل بود که ما می‌خواستیم تستای میدانی رو شروع کنیم و دقیقاً روزی که قرار بود تستا شروع بشه، ما روز قبلش حالا تزریق واکسن داشتیم و حالا همه کسایی هم که تزریق کرده بودن از حالا اینکه چه عوارضی داره، بعدش تب و لرزه، نمیتونی مثلا اون روز کار خاصی انجام بدی و باید بمونی خونه. بعد ما تو همون روزم مجبور بودیم اون تستو، چون به خاطر حالا مشکلاتی بود عقب انداخته بودیم دیگه، اون روز نمیتونستیم واقعا. فردای واکسن زدنتون هم رفته بودین دنبال کار، انجام داده بودیم، با یه حال خیلی بدی رفتیم کارا رو همه رو انجام دادیم تا 9 شبم موندیم. بعدش که دیگه برگشتیم خودمون، مثلا آخرین پیامی که به هم دادیم این بود که اگه فردا بیدار شدیم بریم کارهای دیگه‌مون هم بکنیم، اگه فردا ندیدمت حلالم کن. به شدت خسته بودیم، مثلا یه حال عجیب غریبی بود، ولی خب مون دیگه تو ذهنمون موندگار شدیم. نشون میده که خب پیگیر بودین دیگه. این خیلی تاثیر داره. خیلی ممنونم ازتون بچه‌ها. نکته پایانی جمله‌ای اگه دارین خطاب به بیننده‌های ما که معمولاً جوونا و دانشجوها هستن، حالا میتونه هم تجربه باشه یا هر جمله‌ای که خودتون دوست دارید، کوتاه بفرمایید، ممنون میشم. تجربه خودم حقیقتش اینه که کنار درسشون دانشجوی عزیز حتما یه مهارتی و کاری رو انجام بدن، اگه ایده‌ای دارن توسعهش بدن، بیخیالش نشن، پیگیرش باشن و قطعاً این درس خالی کافی نیست و تجربه و مهارت‌های دیگه خیلی کمک میتونه بکنه بهشون و اینکه خب تو راهشون مشکلات زیادی برمیخورن و این صبر خیلی مهمه که صبر داشته باشن و با کمک همدیگه و مشورت همدیگه این مشکل حل شه. خیلی ممنونم. شما هم بفرمایید. تأکیدی که من دارم بحث تیمه. انتخاب کردن افراد مناسب خیلی تاثیرگذاره برای جلو رفتن اون ایده و به نظر من افرادی رو انتخاب کنن که پتانسیل لازم برای اینکه کنارشون باشن تو همه سختی‌ها و تو همه اتفاقاتی که قراره در ادامه کار برشون پیش بیاد، اون افرادی که اون پتانسیل کافی رو دارن انتخاب کنن که بتونن به بهترین نحو ممکن به اون هدفی که دارن برسن. خیلی ممنونم ازتون بچه‌ها. خیلی ممنون که زمان گذاشتین و خوشحال شدیم که این گفتگو رو با شما داشتیم. امیدوارم که هر چه زودتر تجاری بشه و ما دیگه تو سوپرمارکت‌ها برچسب شما رو ببینیم. ما ممنونیم ازتون بابت وقتی هم که در اختیارمون گذاشتین. سپاس. قربان شما، متشکرم. خیلی ممنون. خیلی ممنونم که تا این لحظه همراه ما بودین. منتظر هیچکی نباش، خودت به روی هات پل بزن. خدا نگهدار. ویرا، انتخاب هوشمند، زندگی سالم.